دوستای گلم، سلام به روی ماه همتون. امیدوارم که روزای خوبی رو داشته باشید. امروز اومدم با معرفی یه ماشین خاص که همه ما جوانای ایرانی مخصوصا پسرای شر و شور باش خاطره دارن. پژو 206. تو قسمت اول میخوام تاریخچه و نحوه عرضه اون تو بازار جهانی رو براتون تعریف کنم و تو قسمت دوم چجوری وارد بازار ایران شد و مدل ها و تیپ های مختلف اون و همینجور اگه شد تو قسمت های بعدی تیم ها و ارتقاهایی که میشه روی 206 انجام داد و به طور کامل براتون موشکافی کنم. برو بریم. پژو 206 یک خودرو هاچبک تولید شرکت پژو فرانسه است و با 6 تیپ تولید و عرضه شده. تولید این خودرو در سال 1998 آغاز و در سال 2010 در بیشتر کشورهای جهان متوقف شد. بیش از 85% تولید پژو 206 تو فرانسه به صادرات اختصاص پیدا کرد و 145 بازار صادراتی رو در اختیار داشت. بیشترین فروش این محصول تو کشور فرانسه 1.1 میلیون، انگلستان 540,000، اسپانیا 400,000، ایتالیا 465,000 و آلمان 331,000 دستگاه بود و همچنین با داشتن 4 کارخانه بجز 2 کارخانه در فرانسه، تولید و مونتاژ 206 در کشورهای انگلستان، ایران، برزیل و آرژانتین از مرز 3100 دستگاه در روز گذشت. پژو 206 جزو بهترین خودروهای هاچبک دنیا تا امروز در اروپا شناخته شده. 206 تا سال 2013 بیش از 10 میلیون دستگاه فروش داشته. این آمار شامل فروش ایران خودرو نیست. پژو 206 یک خودرو کوچک سوپر مینیه که توسط شرکت پژو از سال 1998 تولید شده. در سال 1990 پژو تصمیم گرفت که مدل موفق قبلی خود یعنی پژو 205 رو به طور مستقیم جایگزین نکنه. دلیل این تصمیم این بود که اونا فکر میکردن خودروهای کوچیک سودآوری زیادی ندارن. به جای جایگزینی مستقیم پژو 205 پژو یک استراتژی جدید رو دنبال کرد. اونها پژو 106 رو که از سال 1991 تولید میشد به عنوان یک خودرو کوچک و ارزانتر به بازار معرفی کردند. همچنین پژو مدل پژو 306 رو در سال 1993 به عنوان یک خودرو بزرگ و لوکستر معرفی کرد تا جایگزین مدل‌های بالاتر پژو 205 بشه و مشتریانی که به دنبال خودرو بزرگتر بودن رو جذب کنه. متاسفانه این استراتژی جواب نداد و با حذف تدریجی 205 سوپر مینی های رقیب مثل فورد فیستا، فولکس واگن پولو همچنان به فروش خوب و حتی افزایش محبوبیت ادامه دادند و پژو به سرعت فروش خودش از دست داد. یک سوپر مینی جدید مورد نیاز بود و 206 در سال 1998 به عنوان جایگزینی تا حدودی دیرهنگام برای 205 به بازار عرضه شد و طیف‌های وسیعی از افراد مشهور از اون خریداری کردند تا خیلی سریع به شهرت اون اضافه بشه. جانشین نهایی اون پژو 207 در سال 2006 عرضه شد، اما پژو اعلام کرد که قصد داره 206 رو تا سال 2010 در حال تولید نگه داره. از سال 2000 پژو 206 به مدت 10 سال پرفروش‌ترین خودرو پژو در تمام دوران‌ها شد. سال 2010 به معنای پایان دادن به نسل 06 پژو پس از تقریباً 20 سال تولید بود. این خودرو تا پایان سال 2006 در فرانسه و انگلیس ساخته شد تا زمانی که تولید به اسلواکی انتقال پیدا کرد. پایان تولید بریتانیا مصادف شد با بسته شدن کارخانه رایتون که پژو با خرید بخش اروپایی کرایسل در سال 1979 اون رو تصاحب کرده بود. اما مدل‌های مختلف پژو 206 هاچبک 3 در، هاچبک 5 در، استیشن، SW، CC، کوپه روپاس،
GTI 3 در، RC GTI 180 3 در، صندوقدار ST، سیتروئن C2 206 پلاس. مدل افسانه‌ای مسابقاتی پژو 206 WRC. پژو WRC یک نسخه از پژو 206 که بر روی پژو 206 GT توسعه پیدا کرده و در میان سالهای 1999 تا 2003 توسط تیم پژو اسپورت در رالی جهانی استفاده شد. این خودرو از یک موتور 2000 cc 325 اسب بخاری مجهز به توربوشارژ 34 میلیمتری مطابق با قوانین FIA به همراه سامانه انتقال قدرت 6 دنده خطی و قابلیت انتقال نیرو به 4 چرخ رو بهره میبره. این خودرو در طول 3 سال حضور در تیم پژو اسپورت به مجموع 25 قهرمانی در سالهای 2000، 2001 و 2002 دست پیدا کرد. در نهایت پژو 307 WRC در سال 2004 جایگزین پژو 206 WRC شد. پژو از مدل 206 RC به پاس پیروزی‌های چشمگیر این خودرو در مسابقات رالی در زمان بازنشستگی اون در سال 2003 رونمایی کرد. پژو 206 RC این مدل تو سال 2003 میلادی به مناسبت موفقیت‌های پژو با این خودرو در مسابقات رالی در میان سالهای 2000 تا 2003 برای تکرار موفقیت‌های پژو 205 در دهه 80 میلادی معرفی شد. این خودرو در بازار انگلستان با نام GTI 180 و در سایر نقاط دنیا با نام RC به فروش می‌رسید. 206 RC در محدوده کلاس خود عملکرد بالایی رو داشت. این خودرو از موتور 2 لیتری EW10J4S بهره می‌برد که با استفاده از سامانه زمانبندی متغیره سوپاپ‌ها و همچنین منیفولد ورودی و خروجی بهبود یافته میتونست تا 177 اسب بخار نیرو به صورت تنفس طبیعی تولید کنه و این خودرو رو قادر به رسیدن به سرعت 100 کیلومتر در ساعت در 7.3 ثانیه میکرد. این مدل تنها به صورت هاچبک 3 در به تولید رسید و وزنی معادل 1100 کیلوگرم داشت. از جمله امکانات این مدل میتونیم به رینگ چرخ آلیاژی 17 اینچی، مجموع 6 کیسه هوا، صندلی‌های اسپورت مسابقه‌ای، سازوکار تعویض دنده کوتاه، سامانه کنترل پایداری ESP، سامانه کنترل کشش ASR، سامانه ترمز بسیار قوی، اکسل عقب با بازوهای تقویتی و نسبت دنده اصلاح شده برای دنده‌های 1 و 2 نام برد. در نهایت تولید این مدل در سال 2006 و 3 سال پس از آغاز تولید خاتمه یافت. پژو 206 کروک این خودرو در سال 2009 معرفی شد. سقف این خودرو از نوع تاشو برقی و بر اساس سامانه جورج پاولین هستش که برای نخستین بار در سال 1935 بر روی پژو 402 نصب شد. این مدل شامل موتورهای تیوفای 1800 cc EW10J4 2000 cc. این مدل در سال 2007 با خودروی 207 cc جایگزین شد. پژو 206 صندوقدار پنجمین مدل پژو 206 با همکاری پژو ایران خودرو با نام پژو 206 ST یا پژو آریان تولید شده. این خودرو در سال 2006 رونمایی شد. صندوق عقب کوچک 206 علت اصلی رفتن به سمت تولید این خودرو بود. حجم صندوق این خودرو 385 لیتره و از طریق ایران به ترکیه، روسیه، الجزایر صادر شده. نام استی در واقع مخفف کلمه سدانه. این خودرو یکی از محصولات شرکت ایران خودرو واقع تو تهرانه و در تیپ‌های مختلف به بازار عرضه شده و با توجه به تیپ و آپشن استفاده شده در خودرو در قیمت‌های مختلفی مورد خرید و فروشه. تولید این خودرو در اکتبر 2008 در آمریکای جنوبی با نام پشن 207 آغاز گردید. همچنین در بازارهای چین و مالزی این خودرو با نام 207 به فروش میرسه. پژو 206 پلاس یا همون 207 ما ایرانی‌ها. این خودرو در واقع فیسلیفتی بر روی شاسی و پلتفرم پژو 206
در سال 2009 توسط پژو برزیل طراحی شد و برای اون دو موتور تیووان JP 1100 cc و TUTV JP 1400 cc در اروپا در نظر گرفته شد. در اواخر همون سال ایران خودرو از اون با عنوان خودروی جدید با پیشرفته TU5 1600 cc و با نام پژو 207 آی رونمایی کرد. نام این خودرو در اروپا 206 پلاس و در آمریکای لاتین 207 کامپکته. تجهیزات اون در ایران مطابق با تجهیزات پژو 206 تیپ 5 و تیپ 6 است. تغییرات این خودرو نسبت به پژو 206 به 6 قسمت، سپر جلو، کاپوت، گلگیرهای جلو، چراغ‌های جلو، سپر عقب و در نهایت داشبورد محدود میشه. تولید این خودرو نهایتاً در اروپا در سال 2012 و در ایران در سال 1391 در پی تشدید تحریم‌ها علیه ایران متوقف شد. سیتروئن C2 در سال 2006 گروه PSI تصمیم گرفت با اجرای تغییراتی بر روی شکل و شمایل خودروی پژو 206 نسخه از سیتروئن C2 رو به صورت اختصاصی برای بازار چین عرضه کنه، زیرا در بازار برند سیتروئن هم مقبولیت بیشتری نسبت به برند پژو بهره برد. این ابتکار برای گروه PSI تازه نبود، چرا که قبل از این هم همین گروه با ایجاد تغییراتی در شکل ظاهری خودرو پژو 104 اقدام به عرضه خودروی سیتروئن LNI کرده بودند. مشخصات فنی و موتوری این خودرو با توجه به اینکه در کارخانه سیتروئن چین مونتاژ شده، هیچ گونه شباهتی به نسخه اروپایی سیتروئن C2 نداره.